یکی از جذابترین و پرچالشترین انیمیشن هایی که توی سالهای اخیر با اون مواجه شدیم انیمیشن اینساید اوت که الان در حال اکران بخش دوم اون هستیم. توی این ویدیو به تحلیل و بررسی قسمت اول اون میپردازیم که توسط بررسی مصاحبه های پیت داکتر کارگردان این اثره که این کارگردان کارهای خیلی مهمی مثل آپ و شرکت هیولاها رو هم توی رزومه خودش داره و الان پیت داکتر رئیس بخش خلاقیت پیکسار هم هست. این انیمیشن اینساید اوت محصول مشترک دیزنی و پیکساره که توی این ویدیو ما شخصیت ها و عواطف رو بررسی میکنیم، یعنی شخصیت ها رو معرفی میکنیم و تأثیر عواطف مختلف رو بر روی زندگی رایلی بررسی میکنیم. بعد به دنیای داخلی ذهن رایلی میپردازیم و توسط عواطفی که نمایان میشه اون رو بررسی میکنیم. ماجراجویی های ذهنیش رو، تعقیب و گریز های شخصیت های مختلف رو در مناطق مختلف ذهن رایلی بررسی میکنیم و تغییراتی که در زندگی بیرون از ذهن رایلی میفته و اونها رو با توجه به بازتابی که در ذهن رایلی دارن بررسی میکنیم. همه اینها با توجه به مصاحبه های خود پیت داکتر و البته مصاحبه با روانشناسی به نام جاناتان دکر که متخصص روانشناسی خانواده و کودک و مشاور خانواده است. ماجرا رو از اونجایی شروع میکنیم که شما با 5 شخصیت که هر کدوم نماد یک حس اصلی هستن آشنا میشید. این رو مد نظر داشته باشید که حسای اصلی از نظر روانشناسی 6 عدد هستند و حس تعجب توسط خالقین این اثر از این فیلمنامه و داستان حذف شده. البته این رو باید ذکر کنیم که تعداد حس‌های انسان‌ها خیلی خیلی بیشتر از این 6 حس اصلی هستند که تمام اون حس‌ها از ترکیب این 6 حس با هم به وجود میان، مثل ترکیب حس ترس، خشم و غم که احساس حسادت رو به وجود میاره. در مجموع حدود 120 حس مطالعه شده هستند که 20 حسشون اصلی هستند و از ترکیب همین 6 حس به وجود میان. ابتدای داستان ما با شخصیت جوی آشنا میشیم که این احساس میاد باقی احساسات رو به ما معرفی میکنه که توی معرفیش اشتباهاتی رو هم داره که در آخر میشه همین پیام داستان. مثلا میگه شخصیت ترس برای اینکه مراقب رایلی باشه تا براش اتفاق خطرناکی نیفته به وجود اومده، یا شخصیت خشم مسئول عدالته که اگر حقی ازش خورده شد اعتراض کنه. در ادامه جوی خودش رو مسئول خوشبخت بودن رایلی تعریف میکنه که اینجا دقیقاً همون تعریف اشتباه شکل میگیره و طوری تعریف میکنه که انگار هدف زندگی اینه که همیشه خوشحال باشیم. این اولین قدم اشتباه جوی توی داستان ماست. در ادامه جوی شخصیت سدنس رو هم به ما معرفی میکنه، سدنس یا غم که قهرمان اصلی داستان ماست و جوی میگه که من نمیدونم کی هست و به چه دردی میخوره و در طول داستان قرار همین رو بررسی کنیم که غم آیا بده یا اگر غم داشته باشیم دیگه خوشبخت نیستیم. قصه از اونجایی شروع میشه که قرار جوی بفهمه غم به چه دردی میخوره و در طول داستان ما قرار اهمیت احساس غم در زندگیمون رو بفهمیم. شخصیت هر کدوم از این احساس‌ها هم از روی یک اختلال شخصیتی ساخته شدن. مثلا ترس از روی فوبیا، غم از روی افسردگی، خود جوی از روی اختلال شخصیت شیدایی ساخته شدن. خشم هم از روی آتش افروز ساخته شده، یعنی کسانی که زود از کوره در میرن و عصبانی میشن. اون شخصیت چندش یا انزجار هم از روی شخصیت آدم‌های سمی ساخته شده. توی مغز رایلی جوی رئیس گروهه و وظایف دیگران رو مشخص میکنه. توی هر آدمی در هر مقطعی از زندگیش این رهبری ممکنه متفاوت باشه، مثل مغز مادر رایلی که رئیس اونجا غم هست و جزئیات قابل توجهی وجود داره که به ترتیب اهمیت و فعالیتشون نشستن اگر به این ماجرا با دقت بیشتری نگاه کنید. و دست راستی غم در مغز مادر رایلی خوشحالیه، در صورتی که رئیس توی مغز پدر رایلی خشمه و دست راستیش ترس. به طور کلی فیلم داره این رو بیان میکنه که شخصیت هر فرد با توجه به تعداد اتفاقات و خاطرات زندگی ایجاد میشه، یعنی حافظه ما هویت ما رو شکل میده. یه بخش توی مغز رایلی هست به نام کور مموری یا حافظه اصلی. خاطره اصلا چطور به وجود میاد توی ذهن ما؟ هر وقت یک اتفاق بیفته همزمان یک احساس هم به وجود بیاد، خاطره توی ذهن ما ثبت میشه. حالا اگر اون خاطره برای ما معنای خاصی هم داشته باشه تبدیل میشه به یک خاطره خاص. مجموع این خاطره های خاص معنی دار رو توی این فیلم میگن کور مموری یا خاطره اصلی که شخصیت رایلی رو میسازن.
هستن. مثلا وقتی یک تجربه شاد با خانواده داره، احساس خوشحالی میکنه و این تبدیل میشه به خاطره و بعد این خاطره براش این معنی رو پیدا میکنه که خانواده‌ام منو دوست دارن. اون وقت یک جنبه شخصیتی خانواده دوست برای رایلی به وجود میاد. اتفاق مهمی که توی داستان میفته اینه که خانواده رایلی از مینیسوتا به سان فرانسیسکو منتقل میشن. در نتیجه تمام عواملی که شخصیتش رو میساختن از دست میرن. دوستانش، مدرسه‌اش، تیم هاکی که میرفت، خانواده شادی که داشت، چون بعد از مهاجرت دیگه وقت کافی برای رایلی هم نداشتن و اینجای داستان غم میخواد که حالت خاطرات رو تغییر بده. خاطره هایی که همه شاد بودن و الان از دست رفتن. همشون باید غمگین میشدن، ولی شخصیت جوی شروع به مبارزه میکنه و میخواد غم رو سرکوب کنه و اجازه نمیده که خاطرات رایلی غمگین بشن. میاد یه دونه دایره میکشه روی زمین و میگه غم باید توی این دایره خودش باشه و اون رو محدود میکنه. حالا اینجاست که مغز رایلی ارتباطش با هویتش و شخصیتش قطع میشه، چون رایلی دیگه خوشحال نیست و شرایط زندگیش جوری شده که غم و شادی رو دیگه احساس نمیکنه. توی یک لحظه غیر منتظره غم دست میزنه به یکی از خاطرات اصلی رایلی و اون رو از یک خاطره شاد تبدیل میکنه به یک خاطره غمگین. بعد میبینیم که جوی تمام تلاشش رو میکنه که اون خاطره اصلی رو بندازه دور تا باقی خاطرات رو غمگین نکنه. توی پرانتز این رو بگم که تمام این اتفاقات توی مغز به این سادگی نیستن و خیلی از این اتفاقات در مغز در قسمتی به نام پیشانی میافتن که اگه براتون مدل اصلی کارکرد مغز و نحوه شکلگیری شخصیت مهمه، حتما در مورد این قسمت پیشانی بیشتر مطالعه کنید. حالا این رو در نظر داشته باشین که ما گفتیم رایلی دیگه نمیتونست شاد باشه و مادرش از اون میخواست که بخنده و پیش پدرش شاد باشه. پس مغز رایلی به طور کلی شروع میکنه به سرکوب احساسات، هم غم و هم شادی. از مرکز کنترل خارج میشن و مغز اونها رو بیرون میکنه که عمده داستان هم اتفاقاتیه که برای جوی یا شادی و غم یا سدنس میفته که تمام تلاششون رو میکنن که به مرکز کنترل برگردن، ولی هر بار با شکست مواجه میشن. از یه سمت دیگه میبینیم که ترس هم تلاش میکنه از مرکز کنترل خارج بشه، ولی اون هم نمیتونه. اینجا دقیقاً همون جاییه که قسمت پیشانی مغز داره عمل میکنه و شما اون رو اینجا به صورت داستان میبینید. یکی از اتفاقات اون هزار توی مغز رایلی پیدا کردن شخصیت خیالی و ذهنیشه به نام بینگ بانگ که فکر میکردن با کمک اون میتونن به مرکز کنترل برگردن، ولی با یه سری اتفاقات مثل تخریب خاطراتش، خراب شدن عروسک‌ها یا اون وسیله‌ای که باش قرار بود به ماه برند، بینگ بانگ متوجه میشه که رایلی کم کم داره فراموشش میکنه چون داره بزرگتر میشه. حالا بینگ بانگ اینجا دچار افسردگی میشه و دیگه هیچ کاری ازش بر نمیاد و هیچ حسی نداشت. حتی غمگین هم نبود، اون افسرده بود که این دوتا با هم تفاوت دارن که جلوتر حتما این قسمت رو بررسی میکنه. اینجا جوی یا شادی تلاش میکنه با مسخره بازی اون رو بخندونه و تمام تلاشش رو هم میکنه، اما فایده‌ای نداره. اینجای داستان غم یا سدنس میره و با بینگ بانگ همدردی میکنه که احساس همدردی زیر مجموعه و ریشه گرفته از حس غمه. یعنی اگر کسی احساس غمش رو سرکوب کنه، احساس همدردیش هم سرکوب میشه. غم یا سدنس کاری میکنه که بینگ بانگ غمگین میشه و شروع میکنه به گریه کردن و بعدش میگه که حالم بهتر شد و از مشکلی که به وجود اومده بود تونست عبور کنه و به راهش ادامه بده. اینجاست که جوی یا شادی یک تلنگر اساسی میخوره و متوجه رفتار خودش میشه و تأثیر غم رو متوجه میشه تا حدودی و تعجب میکنه. اما وقتی کامل متوجه ماجرا میشه که هم غم و هم بینگ بانگ پرت میشن توی قسمت فراموشی، چون شخصیت شادی یا جوی قبلا سعی کرده بود که شخصیت غم رو قال بذاره و تنهایی به مرکز برگرده که اونجا حرکتش سرکوب میشه و به همراه بینگ بانگ پرت میشن توی بخش فراموشی. توی بخش فراموشی شادی متوجه یکی از خاطرات اصلی رایلی میشه و اون رو با دقت بررسی میکنه که متوجه نکته مهمی میشه که این خاطره به خاطر سدنس یا غم اصلا به وجود اومده، چون این خاطره مربوط میشه به تیم رایلی که برنده شده بودن، ولی خود رایلی توی بازی خرابکاری کرده بود و همین علت با احساس غمی که داشت تنها نشسته بود که باعث شد این احساس غم احساس همدردی دوستانش رو جلب کنه و همه اونها
به دورش جمع بشن و باهاش همدردی کنن و شادی رو باهاش تقسیم کنن و باعث میشه که یک خاطره بسیار شادی برای اون مقطع داشته باشه و این خاطره مهم که بخش بزرگی از شخصیت رایلی میشه رو به وجود میاره و این خاطره مهم در اصل توسط سدنس یا غم به وجود اومده بود و میبینیم که جوی هم وقتی غمگین میشه این موضوع رو متوجه میشه و شروع به گریه میکنه. حالا بعد از اینکه جوی متوجه اشتباهش و واقعیت ماجرا میشه میتونه به مرکز کنترل برگرده که البته این وسط از خودگذشتگی شخصیت بینگ بانگ هم بود که شاید بشه گفت یکی از تراژیک ترین مرگ‌های انیمیشن رو رقم میزنه. وقتی که برمیگردن دیگه دیر شده و رایلی تصمیم گرفته که از خونه فرار کنه و لباس سیاه پوشیده. رایلی وقتی که توی مینیسوتا بودن لباس زرد میپوشید، یعنی همرنگ لباس جوی، و وقتی که به سان فرانسیسکو اومدن همون لباس زرد بود ولی زیرش لباس با رنگ‌های مختلف میپوشید که نشون احساسات مختلف بودن. و الان چون رایلی هویت خودش رو گم کرده بود دیگه لباس رنگی نداره و لباسش سیاهه و این لباس نشونه‌ای از افسردگی در نبود شادی. در نبود شادی و غم شخصیت‌های ترس و خشم مغز رایلی رو داشتن کنترل می‌کردن. این دوتا احساس در جای اشتباه باعث گرفتن یک تصمیم اشتباه شدن که بسیار هم خطرناک بود. و رایلی برای مدت کوتاهی افسردگی رو تجربه می‌کنه که این انیمیشن به زیبایی اون رو به تصویر می‌کشه و اینکه چقدر افسردگی با غم متفاوته و صفحه کنترل احساسات از کار میفته و مخرب بودن و وحشتناک بودن رو به وضوح میتونیم ببینیم و همه چیز میره به سمت سیاه شدن. تفاوت غم با افسردگی همینجاست که توی افسردگی طرف دیگه هیچی حس نمیکنه و هیچ انگیزه و هویتی براش باقی نمیمونه و توی قسمت مهمی میبینیم که ترس تمام تلاشش رو میکنه که اون ایده رو از مغز رایلی بیاره بیرون و با توجه به وظیفش داره خیلی تلاش میکنه که مبادا رایلی کاری بکنه که خودشو بندازه توی دردسر ولی موفق نمیشه. اینجاست که جوی تصمیم میگیره که یک کاری بکنه و اجازه بده که یکی از احساسات که همون غم یا سدنسه وارد عمل بشه و این ارتباط بین احساسات و خاطرات رو ایجاد کنه و خاطرات از نظر احساسی تغییر کنه. اگه توجه کنید این بار خاطرات غمگین به یادش میاد. این بار با احساس غم به دوستاش فکر میکنه یا با احساس غم به هاکی بازی کردنش فکر میکنه. همینطور خانواده‌ای که یک زمانی دوستشون داشت. ما اینجا وظیفه اصلی غم رو میبینیم که بالاخره غم مانع این شد که رایلی هویت خودش رو فراموش کنه. با اینکه زندگی جوری تغییر کرده بود که دیگه هیچ ربطی به اون خاطرات قبلی نداشتن. رایلی دیگه اون تیمی که توش هاکی بازی میکرد رو نداشت، یه اون شهر رو نداشت و اون فضا کاملا تغییر کرده بود. ولی با پذیرش احساس غم ارتباط خودش رو تونست برقرار کنه. حالا شد آدمی که قبلا عضو یک تیم هاکی بود که اون رو دوست داشت و فوق العاده بود و این دقیقاً همون پیام داستانه. اولا شادی دلیل خوشبختی ما نیست. مگه میشه تمام مراحل زندگی شاد بود؟ هر کدوم از احساسات ما دلیلی برای وجودشون دارن و یک نقش دارن برای بقای ما. هیچ حسی منفی نیست و اضافه نیست. احساسی که اینجا روش تاکید شده غم یا سدنس بود که کار اصلیش اینه که یک بدبختی یا فقدانه وقتی برای ما به وجود میاد ما با احساس غم میتونیم از این شرایط عبور کنیم و دوباره به راهمون ادامه بدیم. این راهیه که مغزمون برای عبور از سختی ها ایجاد کرده. مثلا اگر عزیزی از دست بره یا احساس غم ایجاد بشه و اون رو نپذیریم این احساس فقدان همراهمون میمونه و خلأ اون آدم تا سالها ما رو عذاب میده. اگر به کاراکتر بینگ بانگ نگاه کنیم متوجه میشیم که نماد خاطرات کودکی و کودکی رایلی بوده که نمیخواست فراموش بشه و از همه فرار میکرد ولی در نهایت غم باعث تحولش شد و همین اتفاق دقیقاً برای خود رایلی و انتقالش از مینیسوتا به سان فرانسیسکو افتاد. اینو باید بدونیم که غمگین بودن یا عبور از یک مرحله اصلاً ساده نیست ولی این موضوع رو باید خیلی جدی بگیریم که همیشه نباید شاد بود و غم بخش مهمی از زندگی و این تعاریف غلط رو باید درست کرد که جامعه یا خانواده یا سوشال مدیا میگه همیشه باید خندید و شاد. البته که این دوره غم نباید زمان ببره و طولانی بشه چون باعث ایجاد حس افسردگی میشه. انتهای فیلم یک اتفاق بسیار خوب برای رایلی میفته که شانس بزرگی هم محسوب میشه و جزو پیام‌های مهم داستان بود و اون هم آغوش خانواده است که اتفاقا اولش هم از طرف مادرش بود که ذهن غمگینی داره و احساس همدردیش قوی تره. اینجا اگر پدرش وارد عمل میشد
میشد و رایلی با خشم یا تنبیه روبرو میشد، هیچ وقت نمیتونست از اون حالت افسردگی خودش خارج بشه. پس این رو در نظر داشته باشیم که خوشبخت بودن فقط از درون ما نیست و عوامل بیرونی و افراد بیرون هم مثل خانواده، دوستان و اطرافیان هم خیلی توش تاثیر میذارن. ما نیاز به همدردی و روابط قوی و معنادار با دیگران داریم و میبینیم که رایلی وقتی توی آغوش خانواده است احساس لذت رو تجربه میکنه که بر اثر آرامش بعد از گریه به وجود اومده، یعنی همون احساس تسکین که بعد از تجربه غم به سراغ هممون میاد. و اینجای فیلم که دوباره جزیره خانواده ساخته میشه و میبینیم که متفاوت و بزرگتره. آثاری از سان فرانسیسکو در اون بسیار مشخص از این مرحله عبور کرده و تونسته خوشحالی قبل از این اتفاقات رو دوباره تجربه کنه، با این تفاوت که خاطرات اصلیش یا کور مموری ها دیگه ترکیبی شدن از احساسات مختلف و خوشبختی به معنی شادی نیست، به معنی وجود تمام احساسات در زمان و جایگاه درستشونه. در واقع خوشبختی به معنای رشد کردنه و با عبور از سختی به دست میاد و برای عبور باید غم رو تجربه کرد. اینجای فیلم وقتی که احساس در رایلی رشد میکنه، مرکز کنترل اون هم بزرگتر میشه و حتی پیچیده تر. نقش جوی کمتر میشه و قسمت کنترل سمت سدنس یا غم بزرگتر میشه. این معنی رو میده که رایلی شخصیتش رشد کرده و غم و همدلی نقش بزرگتری توی احساساتش داره. خیلی خوشحالم که تا این لحظه در کنار هم بودیم. امیدوارم که از تحلیل این قسمت لذت کافی رو برده باشید و ممنونم بابت اینکه کامنت میذارید و نظراتتون رو برای من مینویسید. این نظرات خیلی میتونه به من در تحلیل قسمت دوم اینساید آوت کمک کنه. ممنون میشم که حتما این کار رو بکنید. لایک کردن ویدیو و سابسکرایب کردن کانال رو لطفاً فراموش نکنید و برای دیدن ویدیوهای بعدی حتما دکمه زنگوله رو بزنید. من احمد هستم و اینجا کانال سینمالوژی.